السلام علیکم رفیقا و بزرگا. امروزم قنجقه کنه رفیقا مو کوم ده اونو جبال موری با ما بین زغار که اونجی رفیقای از ما بسیار خوب جور کده بوری علی موری بستوغ من از اینجی معلوم نمیده. اون بالا اونجی چندانه درختم کشت کده. یسته برکدلی نامدار، یسته حسین آقا. بال تو آقا شرم خورده؟ شرم نخور نه؟ آن بوری بخیر منده شده؟ منده شده. او دگیر آقا کیچ نیه توخ ای گیله نیا و ده دست خو گرفته ای توخ گیر برکت کیچ هسته، گیر از مم کیچ هسته. یعنی توخ کن اخوی آقای غلام هسته ایش برکت این میتر سیه اینا کسه هر روز کو مایده کو بال بشته تامشته. السلام علیکم رفیقا و بزرگا. جایشم خالیه. این حالی پیشتر ما گفتم خنجقه کنه رفیقا امروز مو کوم ده موری بال موری مو بوری نمیته بال بوری مونه برکدلی اونجی رسید. بیا یار پس منده اینه رسیدی. دروازه شیعی برکدلی هم دا ورزش شروع کده. بوری پیش بوری. کجایی موگی؟ مور بازی میده موگه 10 نفر از اول است. یعنی نی است درخت لاوری سرو ایشی لاوری سروی ها. یعنیش درختی تو ده، یک درختی تو ده، یک درخت یعنی لاوری سرو است. اینجا این جمپوری جور کده تو جمپوری ها. یعنی لبا بسیار خاشه چیندن بسیار خوب جای پیکنیک است. ای رفیقا کی بایا جیلا با مینا خارتار چیزا زده بوتا زده تا که گو جانورم ده نتنه. پاڑی مگیر کنی ده 1000 تکم گیرن نه ده درد نمخرم مورسو خوب. یعنی ای غار است اونجی جمپری جور کده. یعنیش غار است. بوری شمور منی غار ببرم. یعنی ولی ما بین غار ایلا با تره جور کده توخ کن ایلا با یعنی توخ فرش وار کدن فرش واره ایلا با یعنی تره جور کده بوری ما بینی این ما بین غار مادی. یعنی ایلا با از اینجی پیش رفته. اینجی بسیار تاریکه. یعنی ماشالله ما بین غار یک دن علم هم اشته. یعنی علم ابوالفضل عباس علیه السلام. اینجی یک دن علم هم نصب کدن ماشالله. مگا غازی علم تیرا اونچا رهیگا علی علی عباس علی علی عباس. این از اینجی نظاره بیرو از ما بین غار. ای منده شدی بخیر. اوش سر کردیش ایساده شوق نیا کیچه لوچکو خود کم ریلکس کن. صبر کو تو یار ویدیو جور کنم. ما بسیار ده جوش و خروش هستم.
یه تایی برماسته یه خان محمد علی خان هم خود از موام ده کولر آورده او یخ او برف ماشالله یاره انرژای اینه وعده کده اینه ویدیوی تو درو جور موشه ها برکت اینه موگه انرژای میروم ها انشالله بخیر زندگی باشه خب بیا بیا ایله با این اینجیه یار اینه اینجی بیا 4-5 خلطه منش انرژال بی نسبت برابره دیگه خب آن یک دونه لیمبو منش شبخه کنم خب بشردی که بایری انشالله ما تو امروز میگفت ما امروز میوگم خب دیگه دفعه ها دیگه سلات باشه یک دوغ موغ ما گوردی خلات و ششه آن ها یک دوغ بوتل دوغ ایرانی میل دوست دفتر که بیادر دوغم میری دوغش بس دندوالی بایر خب دوش دندوالی وش خرچه بله تمام تمام و چپاش نمیش یه اینجی خوب درخت انجیر هم استه یه واه کلان درخت انجیر نمینگرنی مگه کجایا پس پشت ما روش ها حالی امادی مگه بار نکده چطور سوالی تبالی گایه یار انجیر در بسیار مگه بار نکده آخه چی بخنه بعد چه من گورا پختش تا هیچ طور نیه یه انجیرای کوی دیر پخته موشه بیا ایله با اینه یک ٹکانه دیگه ایله با استه اون حسین آقا رو ما گفتم اینه ای درخت که استه یعنی جایم خوب ٹکانه جور موشه اگه جور کنی بشرد یک چند دانه درخت کشت کنی که سایه کنه خوب شما باین یار ٹکانه رو توخ کین نه بیا نه تو بیا نه تو مو گفتی ٹکانه جور کنی یار ها اونی نفر قد خسدی چینی بوده یک دنه یه نه یک سگی چینی ورده قد خودکو و گاڑ ازیه منده شده نماین نخبه چطور ٹکانه یا خوبه نمیر ٹکانه جور کنی اون حسین آقا رفت و درخت آو میده اون یار شب باش اون ما بین ازو گیلن آو بود و بردک دگیر درخت انداخت کاری نیک کت آقا در نامای مال تو یک نیکی لیکه شد درخت رفتی آو دادی خوبه درخت رفتی آو دادی در نامای مال تو نیکی لیکه شد یه نه اورم آمد به خدا خوب اورم آمد اون بال یک دنه باز درو پرواز کده رهیه شمور نشان بیدم کجا شد باز یه نه درو پرواز کده رهیه یک دنه باز این خیالم ده تلاشی شکاره که شکار کنم یه نه توخ ای باز ماشالله خوبه وامی چیله اورم هم ده اون یک نفران درو مای طرفی کو برای هایکینگ بیسته کوی کوتل باین ناله آقای غلام مهدی اماد بزوش برکت است
آقای ممدلیه. یا آقای غلام رفت واپس آمد. السلام علیکم. و علیکم السلام. آقای گل چی کامنتری که در ایه؟ والله کامنتری که آقای غلام بال بلی کور رفت واپس آمد. بس از او بعد که آقای برکت بعد آقای ممدلیه کور رفته بودی یک چیش دیگه غار بود از غار نان مان خورده واپس هم دی شون تاره یک لحظه تام دی یک لحظه تامش نی از او بعد موری دیگه آقای غلام از او بعد که سن خود از این کسه اما تازه دیگه خو جایشم خالی دیگه برارا و بزرگا یاردم کنه مایا اینش آقای برکت هم است من راکل لانچر یا والا تو پیش زندگی دیگه الله جان کی مرده کی زنده بشک زبردست موسم برابر چی خوب زبردست موسم آوره نه آوره با خدای نه یار بارش شاید باید خوب آور است خوب آورم د سیاه آور د اردو را کالی گټاموگه خوب سیاه آورم ده آوری بارش والا